سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان. پوریا هستم و خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر شما عزیزان هستم. برای دوستانی که با این ویدیو با چنل ما آشنا میشن باید یادآوری بکنم که هدف از تأسیس این چنل آگاهی بخشیدن در زمینه‌های پزشکی، بیماری‌های مختلف، مواردی که تک تک ما باهاش سر و کار داریم و باید در رابطه باشون آگاهی داشته باشیم و در کل با هدف آگاهی بخشی پزشکی این چنل تأسیس شده. پس اگر به اینجور موارد علاقه دارید حتما با سابسکرایب هاتون من رو حمایت بکنید و چنل رو دنبال بکنید. اگر زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید از تک تک ویدیوهای جدید من مطلع میشید. موضوع ویدیو امروز در رابطه با بیماری هست که داره خیلی همه گیر میشه و گسترش پیدا میکنه در سر تا سر جهان. بیماری کبد چرب. امروز میخوام دیگه ضربه آخر رو بزنم در رابطه با این بیماری و هر آنچه که لازم دارید بدونید در رابطه با این بیماری رو بهتون بگم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید که در انتهای ویدیو بهتون داروها و مکمل‌های گیاهی رو معرفی خواهم کرد که بسیار برای کبد مفید هستن و شاید کمتر جای این رو بهتون معرفی بکنند. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشید. اما تجمع چربی در کبد به چه دلایلی اصلاً به وجود میاد؟ تجمع چربی به صورت کلی یا به دلیل مصرف الکل هست و یا غیر الکلی. اما تجمع چربی که به دلیل مصرف الکل بالا در کبد به وجود میاد جزء بیماری کبد چرب دسته‌بندی نمیشه. بنابراین بیماری کبد چرب شایع ترین نوعش نوع غیر الکلی هستش. پس به صورت کلی کبد چرب به دو نوع الکلی و غیر الکلی تقسیم بندی میشن. اما لیپودیستروفی که یه اختلالی هست که باعث میشه بدن نتونه از چربی به درستی استفاده کنه و چربی ها رو ذخیره بکنه، این هم یکی از عوامل تجمع چربی در کبد هستش. کاهش وزن سریع یا سوء تغذیه یکی دیگر از عواملی است که باعث میشه دچار کبد چرب بشید و تجمع چربی در کبدتون زیاد بشه. مصرف برخی از داروها از جمله کورتیکواستروئیدها که در اصطلاح عامیانه بهش کورتون میگن، داروهایی که برای درمان ایدز یا HIV مصرف میشه و برخی از داروها که برای درمان بیماری سرطان مصرف میشه ممکنه باعث تجمع چربی در کبد بشن. و اما بیماری های ژنتیکی هم یکی دیگر از عواملی هستن که میتونن باعث تجمع چربی در کبد بشن. یکی از این بیماری ها اگه بخوام مثال بزنم بیماری ویلسونه که باعث میشه بدن مثل اضافیش رو نتونه دفع بکنه و باعث تجمع مس در مغز، چشمها، کبد و سایر اندام ها میشه که در صورتی که درمان نشه میتونه باعث به وجود اومدن شرایط بدتر و حتی مرگ بشه. اما خب موضوعش خارج از بحث امروزه و خب یکی از بیماری های ژنتیکی بود که میتونه باعث تجمع چربی در کبد بشه. در کل به تجمع چربی در کبد میگن کبد چرب، اما به دلیلی غیر از مصرف الکل. یعنی اگر شما به دلیل مصرف الکل دچار کبد چرب بشید یا چربی در کبدتون جمع بشه، این جزء بیماری کبد چرب دسته‌بندی نمیشه. بیماری کبد چرب دو دسته کلی داره: بیماری کبد چرب غیر الکلی یا NAFL و استاتوهپاتیت غیر الکلی یا NSA. اما کبد چرب غیر الکلی، تجمع چربی در کبد اگر بدون التهاب باشه و بدون آسیب به کبد باشه یا با آسیب کم به کبد باشه از نوع کبد چرب غیر الکلی یا NAFL دسته‌بندی میشه. اما نوع دیگه کبد چرب که
استئاتوهپاتیت غیر الکلی یا NSH به اختصار نامیده میشه. این نوع تهاجمی کبد چربه که علاوه بر تجمع چربی در کبد باعث التهاب و اسکار کبدی و فیبروز کبدی و در مراحل پیشرفته تر حتی باعث سیروز کبدی هم میشه. اما علت بیماری کبد چرب چی هستش؟ علت اصلی و ریشه‌ای بیماری کبد چرب همچنان نامعلومه و توسط کارشناسان در حال بررسیه. اما تحقیقات نشون دادن که چند تا عامل میتونه باعث به وجود اومدن کبد چرب در بدن فرد بشه، از جمله وضعیت سلامت فردی، ژن‌ها، رژیم غذایی و وضعیت دستگاه گوارش ممکنه در حقیقت احتمال ابتلا به کبد چرب رو بالا ببره. اما وضعیت سلامت فرد به چه صورت میتونه احتمال ابتلا به کبد چرب رو بالا ببره؟ اگر فرد یکی از علائمی رو که خدمتتون عرض میکنم داشته باشه، به احتمال زیاد دچار کبد چرب میتونه باشه، از جمله اضافه وزن یا چاقی، مقاومت به انسولین یا دیابت نوع 2، سطح غیر طبیعی چربی در خون که شامل سطح تریگلیسیرید بالا و همچنین سطح غیر طبیعی کلسترول در خون هستند. سطح غیر طبیعی کلسترول به معنی بالا بودن شاخص کلسترول بد یا LDL در خون و پایین بودن شاخص کلسترول خوب یا HDL هست. همچنین سندروم متابولیک یا سندروم مقاومت به انسولین که اگر یک فرد از این علائمی که خدمتتون عرض میکنم 3 تا یا بیشتر درش وجود داشته باشه، اصطلاحاً دچار سندروم متابولیکه. دور کمر بیش از اندازه که در خانم ها بیش از 88 سانتی متر و در آقایون بیش از 102 سانتی متر هستش. تریگلیسیرید بالا، سطح پایین کلسترول خوب یا HDL، فشار خون بالا و قند خون بالا، اینها در حقیقت باعث به وجود اومدن سندروم متابولیک میشن اگر یک فرد دارای 3 علامت از این علائم یا بیشتر باشه. و اما ژن‌ها، برخی از ژن‌ها که به صورت ارثی به فرد میرسه به صورت خود به خود خطر ابتلا به کبد چرب رو در حقیقت دارن و این ژن‌ها در حال بررسی. اما وضعیت سلامت دستگاه گوارش و رژیم غذایی به چه صورت میتونه باعث به وجود اومدن کبد چرب بشه؟ طی تحقیقات صورت گرفته رژیم‌های غذایی که سرشار از فروکتوز هستن که قندی هست که معمولاً به نوشیدنی‌ها و غذاهای شیرین افزوده میشه، میتونه خطر ابتلا به کبد چرب رو بسیار بالا ببره. و در مورد سلامت دستگاه گوارش، دانشمندان به رابطه بین کبد چرب و میکروبیوم که در حقیقت باکتری موجود در دستگاه گوارش هستش پی بردن، به این صورت که میزان میکروبیوم در افرادی که دچار کبد چرب هستن بسیار تفاوت داره با افراد سالم. اما علائم کبد چرب چیه؟ کبد چرب یک بیماری است که معمولاً خاموشه، بدون علامت. چه شما نوع NAFL یا غیر تهاجمی کبد چرب رو مبتلا بشید و خب آسیب کبدیتون کم باشه و چه نوع NSH رو مبتلا باشید و حتی دچار سیروز کبدی هم بشید، باز هم میتونه بدون علامت باقی بمونه و حتی اگر علامتی هم به وجود بیاد، ایجاد احساس خستگی و ناراحتی در قسمت بالا و سمت راست شکم میتونه یه علامت خفیفی باشه که در حقیقت این بیماری داره. مطمئن ترین راه برای آگاهی از این بیماری مراجعه به پزشک و انجام آزمایشات لازم است. اما درمان بیماری کبد چرب، مطمئن ترین راه برای درمان بیماری کبد چرب کاهش وزن و رژیم غذایی. به این صورت که شما اگر اضافه وزن دارید یا چاق هستید،
باید با رژیم غذایی مناسب و انتخاب مواد غذایی سالم از جمله سبزیجات، حتی میوه‌جات رو هم من نمیگم به خاطر وجود قند فرکتوز در برخی از میوه‌جات، یه رژیم غذایی مناسب در کنار افزایش فعالیت بدنی میتونه بسیار برای پایین آوردن سطح چربی کبد شما در حقیقت مؤثر باشه. در برخی از موارد از دست دادن 3 تا 5% وزن بدن میتونه باعث کاهش چربی کبد هم بشه. اما در موارد حادتر که تا مرز سیروز کبدی هم هستن، بین 7 تا 10% وزن بدن و حتی بالاتر از این مقدار رو باید از دست بدن تا چربی کبدشون هم کاهش پیدا بکنه. اما این از دست دادن وزن باید به صورت تدریجی صورت بگیره، چون همونطوری که در ابتدای ویدیو هم گفتم کاهش وزن سریع و سوء تغذیه خودش یکی از عوامل ابتلا به کبد چربه. اما داروهایی که برای کبد چرب مصرف میشن چیان؟ تا این لحظه هیچ دارویی برای درمان بیماری کبد چرب تایید نشده. بنابراین اگر شخصی دارویی به شما پیشنهاد داد برای درمان بیماری کبد چرب، بدونید که هیچ پایه و اساسی نداره و تا این لحظه هیچ دارویی تایید نشده برای درمان بیماری کبد چرب. اما برخی از مکمل‌های گیاهی و غذایی و همچنین برخی از مواد غذایی و یک سری از گیاهان بسیار برای سلامت کبد میتونن مفید واقع بشن که به شما گفتم میخوام معرفی بکنم بهتون چند تا از این موارد رو. یکی از این موارد عصاره ها و عرق گیاه خار مریم که ممکنه شما با نام لیورگول همون رو بشناسید هستش، که بسیار میتونه برای کبد و پاکسازی کبد و جلوگیری از ابتلا به کبد چرب مفید باشه. مکمل کرکومین که در واقع جزء فعال ادویه زردچوبه هست بسیار میتونه برای کبد مفید باشه. طبیعتا خود ادویه زردچوبه هم میتونه برای کبد مفید باشه. مکمل سیر و خود سیر بسیار برای پیشگیری از ابتلا به کبد چرب و پاکسازی کبد مفید هستند. و همچنین عرق کاسنی معروف که خب همه میشناسید برای پاکسازی کبد قطعا خالی از لطف نیست. مصرفش برای کبد و مفید هست برای کبد. در آخر امیدوارم که از هر گونه بیماری به دور باشید، مراقب سلامتیتون خیلی باشید، با ارزشترین دارایی هر فرد سلامتیشه. پیروز و سربلند باشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و با دوستانتون هم به اشتراک بگذارید، چون اینها مطالبی هستن که برای هر کسی، هر شخصی میتونن مفید باشه. پیروز و برقرار و سربلند باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.